وقتی دلم تنگ می شود یاد سال 2017 می افتم که گری اولدمن بابت فیلم سیاه ترین ساعت اسکار گرفت. رفت بالا، جایزه اسکارش را گرفت و یک نطق جذاب کرد. ته حرفهاش از مادر 89 سالش تشکر کرد که مشوقش بوده و آخرش گفت مامان کتری رو بذار که دارم اسکار رو میارم. او این گونه ادامه داد: هیچ جمله‌ای به اندازه این جمله مرا به زندگی امیدوار نمی کند. اینکه یکی زنگ بزند و بگوید که کتری رو بذار دارم میام، یا من زنگ بزنم و بگویم چایی رو بذار دارم میام. او گفت چکیده زندگی برای من همین یک جمله است، بقیه چیزها همه حاشیه. قدیم ها محل کارم تا خانه پدرم 4 قدم بیشتر راه نبود. بعضی غروب ها که مثل نمد مالانده می شدم زنگ می زدم خانهشان. مادرم می گفت چای رو می زارم یه سر بیا. آخه کدام کلاغ خیسه گرفتار در طوفان پیشنهاد کرسی گرم را رد می کنم؟ هنوز هم مثال دارم. همین 10 سال پیش پدر و مادرم قصد کردن بیایند پیشم. رفتن سفارت. 4 ساعت مثل قرص جوشان ته لیوان آب هرس و جوش خوردم و بالا و پایین پریدم تا بالاخره پدرم زنگ زد و گفت ویزا رو گرفتیم، کتری رو بذار اومدیم. انگار سرم امید به حیات را مستقیم بزنن توی ساعد دست آدم. کلن این جمله چای رو بذار اومدم عاشقانه ترین جمله است که تا حالا بشر خلق کرده است. مثل این چاقوهای همه کاره است که به هر کاری می آید. پرتقال پوست می کند، در نوشابه باز می کند، در کنسرو لوبیا باز می کند. این جمله همه فن حریف است. امید دارد، دوستت دارم دارد، گور بابای دنیا دارد، دلم برایت تنگ شده دارد، همه چیز دارد. مهم نیست آدم اسکار گرفته باشد یا ویزا، از سر عملیات حفاری گودترین چاله تهران آمده باشد یا بخواهد مزخرفترین پایان نامه جهان را به سرانجام برساند. این جمله جادو میکند. بد جوری دلمون برای گفتن این جمله گرفته. تمام دید و بازدیدها، احوال پرسیها، جب گفتنها و میهمانیهای ما رفته توی قابه گوشی. کاش بتونیم بدون ترس، بدون تعارف، بدون هیچ نگرانی، با دلی پر از مهربانی و آرامش، بی قل و غش به هم دیگر بگوییم چایی رو بذار اومدم.